امروز میخوام یه داستان عجیب از دنیای ریاضی رو براتون تعریف کنم. داستانی که شاید اولش بگی این دیگه چه مسخره بازیه، ولی صبر کن، چون وقتی وارد ماجرا بشی دیگه دلت نمیخواد ازش بیای بیرون. من صبام و اینجا همچنان متبازه. خوش اومدین به این ویدیو. تصور کن یه هتل داریم. یه هتل خاص با بی نهایت اتاق. اتاق‌ها اینطوری شماره گذاری شدن: 1، 2، 3، 4 و همینطور تا بی نهایت. انگار اتاقای این هتل توی یک راهروی بی پایان قرار دارن که هرچی میری جلو بازم ادامه داره. اسم این هتل رو میذاریم هتل هیلبرت و شما مدیر این هتل هستید. حالا فرض کن همه اتاق‌ها پر از مسافرن و در هر اتاق دقیقاً یک نفر توشه. بی نهایت اتاق داریم، بی نهایت مهمون داریم و همه چی منظمه، تا اینکه یه مسافر خسته از راه میرسه و میگه ببخشید یه اتاق خالی دارید. شما به عنوان مدیر هتل چی کار میکنید؟ اگر کم تجربه باشید میگید اوه نه، همه اتاقا پرن و جا نداریم. ولی مدیری که با مفهوم بی نهایت آشنا باشه به مسافر میگه یه لحظه واستا و از بلندگوی هتل استفاده میکنه و میگه مهمونای عزیز لطفاً هر کی یه اتاق بره جلو. مهمان اتاق 1 میره اتاق 2، 2 به 3، 3 به 4 و همینطور تا آخر. پس با این کار اتاق شماره 1 برای مهمون جدید خالی میشه. دیدی چی شد؟ با اینکه هتل پر بود باز هم جا باز کردیم. حالا فرض کن یه اتوبوس با 100 نفر مسافر بیاد. حالا چی کار میکنی؟ آره، میتونی همه مهمونای هتل رو 100 تا اتاق جلو بفرستی و اینطوری اتاقای 1 تا 100 خالی میشن و اون 100 نفر جدیدم جا میگیرن. اصلاً کاری نداشت. اما حالا اگر یه اتوبوس با بی نهایت صندلی که روی هر صندلی یه مسافر قرار داره بیاد، میخوای چی کار کنی؟ تو برای تعداد محدود آدما راه حل داشتی، ولی برای بی نهایت چی؟ اینجاست که باید یه کوچولو ریاضی باز باشی. یکم فکر میکنی و یه نقشه میکشی. به مهمونایی که در هتل ساکن هستن میگی برن به اتاقی که شمارش 2 برابر شماره اتاق فعلیشونه. یعنی اگر شماره اتاقش 1 بره به اتاق شماره 2 و اگر 2 بره 4. اگر الان تو اتاق 7 بره به اتاق 14 و همینطور ادامه داره. اینطوری قبول داری اتاقهای با شماره فرد خالی میشن و از اونجایی که بی نهایت عدد فرد داریم میتونیم اون بی نهایت نفر جدید رو تو اتاقهای فرد جا بدیم. خب خدا رو شکر این مشکلم حل شد. این هتل واقعا داره شبیه جایی میشه که همه توش جا میشن. این همون زیبایی بی نهایته که تا ابد ادامه داره. در حالی که داری به اینا فکر میکنی اتوبوس‌های بی نهایت بیشتری میان. با خودت میگی که ای وای ماجرا اینجا تموم نمیشه. نه یه اتوبوس، نه 2 تا، بی نهایت اتوبوس که هر کدوم بی نهایت مسافر دارن وارد محوطه هتل میشن. خب حالا باید چی کار کرد؟ یه نفس عمیق بکش، چون داریم میریم توی یکی از عجیبترین جاهای ریاضی که یه صفحه گسترده فرضی با بی نهایت خونه است. در واقع یه جدول با بی نهایت ستون در بی نهایت سطر. سطرها رو برای اتوبوس‌ها و ستون‌ها رو برای صندلی‌های اتوبوس در نظر میگیری. پس برای سطرها اینطوری مینویسی: اتوبوس 1، اتوبوس 2 و الی آخر. و یه سطر هم بالای صفحه برای مهمونایی که از قبل در هتل بودن در نظر میگیری. ستونها هم مربوط به موقعیت هر نفره. حالا اون طرف یا در اتاق هتل ساکنه یا روی یکی از این صندلی‌های اتوبوس‌ها. پس داریم اتاق 1، اتاق 2 تا اتاق بی نهایت و بعد صندلی 1، صندلی 2 و همینطور الی آخر. مثلا کسی که در اتوبوس اول باشه و در صندلی 1 نشسته باشه یه جای مشخص توی این جدول داره و اینطوری در واقع به هر نفر یک شناسه منحصر به فرد دادی که ترکیبیه از اتوبوس و هتل و جایگاهش در اونا.
بعد میایم از گوشه بالا سمت چپ شروع میکنیم و یه خط زیگزاگی میکشیم که همه خونه ها رو طی میکنه و از هر خونه فقط یه بار عبور میکنه. در واقع دقیقاً از هر شناسه فقط یک بار عبور میکنه. بعد تصور کن که دو سر این خط رو میکشی که از حالت زیگزاگی به یه خط مستقیم تبدیل بشه. حالا از یه جدول بی نهایت در بی نهایت رسیدیم به یه خط بی نهایت. خب خیلی ساده است. اینجا میتونی هر نفر در اون خط رو با یه اتاق منحصر به فرد جفت کنی. پس دیدی همه جا شدن و هیچ مشکلی نیست. خب دیگه تمومه. ولی نه. حالا تازه قسمت دیوونه کنندش میرسه. یه اتوبوس جدید از راه میرسه که توش از صندلی خبری نیست. یعنی بی نهایت مسافر داره که نه شماره صندلی دارن و نه طبقه خاصی. فقط یه ویژگی مشترک دارن. توی این اتوبوس هر کسی یه اسم داره که فقط از 2 حرف A و B ساخته شده. و نکته این اسما اینه که بی نهایت حرفی هن. مثلا یکی اسمش اینه A B B A و الی آخر. یکی دیگه اسمش AB و تا بی نهایت ادامه داره. و نکته عجیب ترش اینه که اسمها همه با هم فرق دارن و هیچ اسمی تکراری نیست. یکی از این مسافرها که اسمش حالا ABBA میاد جلو تا اتاق بگیره. ولی شما بهش میگین که متاسفم ما نمیتونیم به همه شما جا بدیم. میگه چرا؟ ما بی نهایت نفریم، شما هم بی نهایت اتاق دارین. پس چرا نمیتونیم جا بشیم؟ میگیم که حرفت درسته، ولی شما بیشتر از بی نهایتید. و دقیقاً همینجاست که وارد دنیای بی نهایت های متفاوت میشیم. تو شروع میکنی به توجیه کردن طرف. ببین ما یه چیزی داریم به اسم بی نهایت شمارا، مثل مجموعه اعداد طبیعی 1 2 3 تا بی نهایت. ولی این دنباله AB یه سری از بی نهایت های ناشمارا هستن. یعنی هیچ جوره نمیتونی بهشون یه شماره اختصاص بدی. مثلا اگر بخوای اون جدول بی نهایت در بی نهایت رو برای افراد جدید بسازی اینطوری شروع میکنی. اول اختصاص دادن اتاقها، مثلا اتاق 1 برای ABBA تا بی نهایت، اتاق 2 برای یکی دیگه از اسما AB تا بی نهایت هست و همینطور ادامه میدید. و برای هر اتاق یه دنباله متفاوت از A و B می نویسی. طرف میپرسه خب مشکل کجاست؟ شما بهش میگین که مشکل اینجاست که فرض کن لیست کامل بشه. با این حال من میتونم اسمی از دنباله A و B بنویسم که توی این لیست نیست. اینطوری هم اون اسم رو در میارم که حرف اول اسم اول رو بر میدارم، از A به B یا برعکس تغییر میدم. بعد حرف دوم اسم دوم رو بر میدارم، اونم تغییر میدم و اینطوری تا آخر ادامه میدم. این اسمی که نوشتم هیچ جوره توی لیست نیست، چون با حرف اول اسم اول فرق داره، با حرف دوم اسم دوم فرق داره، با حرف سوم اسم سوم فرق داره و الی آخر. یعنی حداقل در یه حرف با هر اسم دیگه‌ای متفاوته. اینطوری اون طرف قانع میشه و با ناامیدی از هتل خارج میشه. تعداد اتاقهای هتل هیلبرت بی نهایت، درسته، ولی بی نهایت شمارش پذیره. یعنی به تعداد اعداد طبیعیه، از 1 تا بی نهایت. در مقابل تعداد افراد اتوبوس جدید بی نهایت ناشماران. اگر بخوای برای هر کدوم عددی رو اختصاص بدی، همیشه یه عدده که بی اتاق میمونه. این روش پیدا کردن این اسمی که توی لیست نباشه رو یه ریاضیدان آلمانی به اسم کانتور کشف کرده و اسم این روش رو گذاشته استدلال یا برهان قطری، که میگه هر لیستی از این اسما داشته باشی میتونی یه اسم جدید بسازی که توی اون لیست نباشه. پس حتی با بی نهایت اتاق هنوز آدم‌هایی هستن که جا نمیشن، چون بی نهایت اونا بزرگتر از بی نهایت اتاقهای هتل ماست. پس اینطوری میتونیم بگیم که در هتل هیلبرت هم با بی نهایت اتاق حدی وجود داره برای تعداد آدم‌هایی که میتونن جا بشن.
جالبه بدونی همین بحثا باعث شدن که نظریه مجموعه ها به وجود بیاد و بعدها پایه‌گذار منطق در علوم کامپیوتر و ساخت زبانهای برنامه‌نویسی بشه. یعنی میخوام بگم کشف این بی‌نهایت‌های متفاوت منجر به اختراع همین دستگاهی که الان باهاش داری این ویدیو رو تماشا میکنی شد. حالا تو بگو به عنوان مدیر این هتل راهی برای جا دادن اون اتوبوس آخری داشتی؟ اگر دوست داشتین در مورد استدلال قطری کانتور یه ویدیو جداگونه درست میکنم. ممنون که تا اینجای ویدیو با من بودین. یادتون نره که با لایک و سابسکرایب بیشترین حمایت رو از کانال خودتون یعنی متن باز میکنین.